من وارد پنل هاستم شدم و جال ما از قبل یه دونه سرویس داشتیم. دامنش هم بخوام بیاریم بالا، الان رو این دامنه است. خب که الان فایلای پیشفرض خود هاست رو نشون بده. خودشون پیشفرض وقتی که یه هاست رو میخریم، برای اینکه حالا نشون بده داره درست کار میکنه، یه فایل HTML ساده توش گذاشته. حالا ما میام توی مدیریت سرویس و پنل پارسپت به این شکله. خب هر هاستینگی بریم پنل متفاوت به خودشو داره و دو نوع هم ما حالت پنل داره، یکی سی پنل، یکی دایرکت ادمین. معروف تریناش اینه. الان چیزی که داره استفاده میشه اکثرا دایرکت ادمینه که حالا بعضا خیلی خوب کاستومش کردن، مثل نتفراز. یعنی انقدر که خوب این پروبالش شده، حتی از سی پنلایی که تو سایت دیگه من کار کردم هم بهتره. ولی این الان حالت پیش‌فرض خودش رو داره. توی کنترل پنل، توی سایت باری که اومده کنترل پنل بزنیم، دو تا یعنی این گزینه‌ها، یه دونه مدیریت فایل داریم، یه دونه کنترل پنل، جفتش تقریبا یکیست. که من نشون بدم کنترل پنل میاد از روتش شروع میکنه که دقیقاً بخوام برسم به اینجا میشه فایل منیجر، که اگه من اینو مستقیم بزنم میره دقیقاً توی فایل منیجر. توی این پوشه هایی که براتون میاد، اصلی ترین پوشه پابلیک HTML. این پوشه ایه که باعث یعنی همه میتونن ببیننش. وقتی شما فایل رو آپلود میکنید اینا رو همه میتونن ببینن. حالا چجوری من روش که برم، این دقیقاً فایلی که من اینجا دارم میبینم. یه فایل index.html که اگر اینو ما بازش کنیم، دقیقاً یه فایل HTML خیلی ساده است. پیش‌فرض مال خود پارسبک. اگه نگاه کنید همون متن رو که اینجا میبینید توی اینجا قرار داده. من این چیکار میکنم؟ حالا میخوام فایلی که اشیا فرستاده رو جایگزین این کنیم. یعنی هر وقت این آدرس رو زدیم، اون فایل HTML اشیا بیاد. من یه بک میزنم توی اینجا. یه بحثی که هست، خود اون پابلیک HTML فایل index.html به صورت پیش‌فرض میخونه میشه اون روت اصلی. کلمه کلیدی ایندکس. یعنی تو همه سایت اگه ببینید، چون ریاکت هرچی برید خودشون وقتی هم جنریت میکنه یه دونه index.html میسازن تو همه جا. حالا ما اینجا خب دو تا index.html نمیتونیم داشته باشیم چون نمیدونم کدوم بیاره، یا اگه بیاره یکیش میاره. ما چیکار میکنیم؟ من این فایلی که نمیخوام انتخاب میکنم و اینجا دیلیت میزنم. بعد همه هاستینگ ها اکثرا یه گزینه دارن، موو تو ترش. اگر که اینو بزنی میره تو سطل زباله، اگه نزنید مستقیم کلا به صورت دائمی پاک میشه. پاک میشه، شیفت دیلیت مثلا ویندوز داره. اگر مثلا این فایلتون حساس ممکنه بهش احتیاج پیدا کنید تو یکی دو روز آینده، موو تو ترش بزنید که بتونید برش گردید و اگه پاک بشه دیگه رفته. من یه نکته رو بگم، این فولدر CGI بینی که میبینید معمولا توش خالیه، ناکنید 8 کیلوبایت هم زده، ولی هیچ وقت اینو پاک نکنید و مخصوصا فایل htaccess، یعنی حتی اگر خالی هم هست اینو بذارید باشه. این همینو پاک کنید هاستتون از کار میفته. درست. خب حالا میخوام فایل HTMLی که ارشد فرستاده رو بیارم. حالا میام چیکار میکنم؟ اینجا یه دونه آپلود فایل داره، روش میزنم. حالا این شما این چیزی که میبینید میگم این هاستینگ دیزاینش اینجوریه. روی هاستینگ های دیگه مثل نتفراز یا جای دیگه داریم ممکنه دیزاین متفاوتی ببینید، ولی در کل دکمه آپلود همشون داره.
من اینو میزنم اینجا یا چند تا فایل میگیره یا اینکه میتونیم اون یه دونه فایل بزنیم. من میام اینجا دانلود تلگرام باید باشه. اینجا دانلود کنم فولدر تلگرام نیست. چرا نگم؟ خب یه بحثی که هست دقیقا اگه نگاه کنید این تایتل HTML. خب من یا میتونم همینجا اسم رو تغییر بدم یا اینکه بیام سمت آپلود کردم. جفت کارا رو من الان کل فایل ها رو یعنی اینجا نمیذاره کلش رو انتخاب کنم چون دونه دونه این حالت میگیره. بعد خود پارس بک هم اگه بهش تیکت بزنید یه حالت دیگه از یعنی یه تم دیگه از دایرکت ادمین داره. اگه بهش بگید میگه مثلا پوسته پیشرفته رو برام فعال کن. اون یه خورده کار کردنش ساده تر و دیزاین قشنگ تری داره. من اینا رو آپلود میکنم. آپلود فایل میکنم. خب این آپلود ساکسسفولی. خب من الان میام فقط این فایل رو اسمش رو تغییر میدم. ادیت رو رینیم که نیم رو باید میزدم. آره. میزنیم index.html. این رو میزنم. الان وقتی اینو من رفرش کنم دقیقا اون فایلی که ارجاع سیستمش بود ما اینجا داریم.